درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با یک آموزش جذاب و زیبای دیگه. قرار هست امروز با هم دیگه این زیر بشقابی‌های فوق‌العاده جذاب و سلطنتی رو با هم بافت بزنیم. یک کار فوق‌العاده که من اون رو همونطور که می‌بینید در دو رنگ متفاوت بافت زدم. یک کار فوق‌العاده جذابی هستش. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم لذت ببرید. خب من این کار رو با کانوا مکرومه 2 سوزنه مارک نیل استفاده کردم. همونطور که میبینید 165 سانتی متر هست. قلابم هم قلاب شماره 3.5 میل استفاده کردم. از هر کلاف من این مقدار نخ برای من باقی مونده. البته شما میتونید از مکرومه تک سوزنه، مکرومه کتان یا اگه بخواید کار بزرگتری داشته باشید 3 سوزنه هم برای این کار استفاده کنید. ما در این بافت ابتدا گرد بافی رو میریم که با پایه کوتاه اون گرد بافی رو انجام دادم و سپس میایم حاشیه فوق‌العاده جذاب و زیبای اون رو با هم بافت میزنیم. اندازه این کار، قطر این کار برای من 37 سانتی متر شده با توجه به قلاب و نخی که استفاده میکنم. خب بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی، کانال رو حتما سابسکرایب داشته باش تا آموزش های جدید ما رو از دست ندید و لطفا ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. خب دوستان، ما به یه نخ هم احتیاج داریم به عنوان نشانگر کارمون که ابتدای و انتهای کار رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون، برای شروع رج اول میایم یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنیم. یک زنجیره میزنم، این زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. میام درون حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 8 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه کوتاه. نخ حلقه رو تا اونجایی که میشه میکشیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. میام روی اولین پایه کوتاهی که بافتم. به جای بست کلا توی این بافت ما با پایه کوتاه میبافیم. پس با یک پایه کوتاه ابتدا و انتهای بافت رو به هم اتصال میدم به این صورت. خب و در ادامه حالا میام نخ نشانگر رو میارم و کوتاهی رو که الان بافتیم یه نخش رو اینجا به این صورت میگیرم و نخ نشانگر رو از اینجا ردش میکنم. خب این میشه نشان ابتدای کارمون. حالا برای شروع رج دوم میام روی همین پایه که الان یک پایه کوتاه بافتم، باز همینجا یک پایه کوتاه دیگه میبافم. یعنی شد 2 تا پایه کوتاه توی یک پایه. ادامه میدم. پایه بعد 2 کوتاه، پایه بعد 2 کوتاه. این الگو رو ادامه میدم. در این رج روی هر پایه 2 تا پایه کوتاه میبافم. در نهایت من 16 تا پایه کوتاه باید داشته باشم. به این ترتیب اون رو کامل میکنم. روی پایه آخر هم 2 تا پایه کوتاه میبافم به این صورت و در نهایت همون 16 تا پایه کوتاه دارم. حالا میام روی اولین پایه‌ای که بافته بودم، روی اولین پایه کوتاه با یک پایه کوتاه کار رو به پایان میرسونم و در ادامه بافت میام از روی همین کوتاهی که بافتیم این نخ جلویی به این صورت نخ نشان رو میکشم و میارم بیرون تا رج رو ابتدا و انتهای رج رو همونطور که گفتم داشته باشیم به این صورت. این میشه پایان رج دوممون. برای شروع رج سوم همین جایی که اومدیم بست زدیم و پایه کوتاه بافتیم، توی همین فضا من میام یک پایه کوتاه دیگه میبافم. یعنی روی پایه اول 2 تا پایه کوتاه بافتم. پایه بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد افزایش داریم 2 پایه کوتاه. این الگو تکرار میشه. یک پایه کوتاه تک میبافم،
پایه بعد جفت میبافم. 2 پایه کوتاه یک جا و اون رو ادامه میدم. پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعدی 2 پایه کوتاه یک جا بافت میزنم. توی رج قبل ما 16 تا پایه کوتاه داشتیم، توی اون رج اون رو تبدیل میکنیم به 24 پایه کوتاه. خب من به این صورت رج رو به پایان رسوندم. روی پایه آخر دوستان میام 1 پایه تک میبافم که 24 تامون اینجا کامل شد و میام روی اولین پایه کوتاه که روش نشانگر هم دارم 1 پایه کوتاه میبافم و به این ترتیب این رج رو به پایان میرسونم. یادمون نره نشانگر رو هم جابجا میکنم به این صورت. حالا برای شروع رج 4 میایم روی هر کدوم از این پایه ها 1 پایه کوتاه میبافیم. پایه بعد روی پایه اول که یه دونه بافتم، پایه بعد 1 کوتاه، بعدی به همین ترتیب دور تا دور کارم. این شروع رج 4 بود اگه یادم رفته. به این صورت ادامه میدیم. پس توی رج 4 دور تا دور روی هر پایه 1 پایه کوتاه، در نهایت همون 24 پایه کوتاه رو داریم. خب به این صورت رج رو به پایان رسوندم. در آخر رج روی اولین پایه کوتاه که بهش مارکر دادم 1 پایه کوتاه میبافم و میام مارکر یا همون نشانگر بافت رو جابجا میکنم. برای شروع رج 5 همینجا که اومدم 1 پایه کوتاه بافتم، توی همین فضا 1 پایه کوتاه دیگه میبافم. پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعد 2 پایه کوتاه یک جا میبافم و افزایش میدم. بعدی تک، پایه بعد جفت. به این ترتیب اون رو ادامه میدم. 1 تک، بعدی جفت. اون رو ادامه میدم دور تا دور کارم. ببینید پس ابتدای رج رو ما با جفت شروع کردیم. جفت، تک، جفت، تک. به همین ترتیب در پایان رج ما 36 پایه کوتاه باید داشته باشیم. به آخر رج که رسیدم روی پایه آخر تک میبافم و میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم 1 پایه کوتاه میبافم و نشانگر رو به این صورت جابجا میکنم. برای شروع رج 6 میام روی همین پایه‌ای که الان 1 پایه کوتاه بافتم، باز همینجا 1 کوتاه دیگه میبافم. یعنی روی پایه اول جفت بافتم. پایه بعد 1 پایه کوتاه، بعدی 1 پایه کوتاه، پایه بعد جفت میبافم. توی این رج ما روی 2 تا پایه هر کدوم 1 پایه کوتاه تک میبافیم. پایه بعدی رو جفت بافت میزنیم. 2 پایه کوتاه تک، بعدی جفت و به این ترتیب این الگو رو ادامه میدیم دور تا دور بافتمون. در نهایت ما 48 پایه کوتاه داریم. به این صورت 2 تا پایه آخر رو هر کدوم 1 پایه کوتاه تک میبافیم و 48 تا پایه کوتاه داریم و در ادامه روی اولین پایه کوتاه که نشانگر داشتیم 1 پایه کوتاه میبافم و نخ نشانگر رو به این صورت میام جابجا میکنم. برای شروع رج 7 میام روی پایه بعدی 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه کوتاه. توی این رج ما روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه کوتاه بافت میزنیم. به این صورت روی هر پایه 1 پایه کوتاه اون رو تکرار میکنیم تا به ابتدای رج برسیم و در نهایت همون 48 پایه کوتاه داریم. به این صورت من رج 7 رو به پایان رسوندم. همون 48 پایه کوتاه داشتم. میام بست میزنم، بست کنار روی اولین پایه کوتاه 1 پایه کوتاه میبافم و میام نخ نشانگر رو به این صورت جابجا میکنم برای شروع رج بعدی که میشه رج 8. رج 8 هم به همین صورت روی هر کدوم از
پایه ها میایم یک پایه کوتاه میبافیم. به این صورت ادامه میدیم، روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم، دور تا دور ادامه میدیم. در نهایت همون 48 پایه کوتاه داریم. به آخر رج که رسیدیم، روی اولین پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافیم. نخ نشانگر رو طبق الگو میایم جابجا میکنیم به این صورت. حالا برای شروع رج بعدی که رج نهم هست، همین جایی که الان اومدیم یک پایه کوتاه بافتم، توی همین فضا یک پایه کوتاه دیگه میبافم، یعنی 2 تا پایه یک جا بافتم. پایه بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه کوتاه و پایه بعد جفت میبافم. 2 پایه کوتاه یک جا ادامه میدم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه تک، پایه بعدی جفت و ادامه میدم. بعدی تک، بعدی تک، پایه بعد جفت. خب به این صورت این الگو رو ادامه میدم. اولی رو جفت بافتیم، جفت تک تک جفت تک تک جفت و به همین ترتیب ادامه میدیم. در نهایت ما در پایان رج نهم باید 64 پایه کوتاه داشته باشیم. به پایان رج رسیدیم. 2 تا پایه آخر رو باید تک ببافیم و میام روی اولین پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم. نخ نشان رو به این صورت میام جابجا میکنم. حالا بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج دهم روی هر کدوم از پایه ها از پایه بعدی شروع میکنم، یک پایه کوتاه میبافم. به این ترتیب ادامه میدم. اون رو روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه بافت میزنم، دور تا دور اون رو ادامه میدم. در نهایت در پایان رج دهم همون 64 پایه کوتاه رو دارم. به پایان رج که رسیدم، روی اولین پایه کوتاهی که بافتم یک پایه کوتاه میبافم و نخ نشان رو به این صورت میام جابجا میکنم. حالا برای شروع رج 11 باز تکرار رج قبل هست، یعنی میایم روی هر کدوم از پایه ها، از پایه بعد شروع کردم، روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم و به این ترتیب این رج رو هم ادامه میدم. خب به این صورت پس روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافیم. در پایان رج 11 همون 64 پایه کوتاه رو داریم. به پایان رج که رسیدیم، روی اولین پایه کوتاه یک پایه کوتاه و طبق روال نخ نشان رو میایم جابجا میکنیم به این صورت. حالا برای شروع رج 12 همینجا که اومدم یک پایه کوتاه بافتم، باز همینجا یک پایه کوتاه دیگه می بافم، یعنی ابتدای بافتمون با جفت شروع میشه. پایه بعد یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه کوتاه، یعنی 3 تا پایه تک بافتم، بعدی رو جفت می بافم، 2 پایه کوتاه یک جا، 3 تا پایه تک می بافم، 1 2 3، بعدی جفت 1 و 2 ادامه میدم. 3 تا پایه بعد رو تک می بافم، یعنی روی هر پایه یک کوتاه، پایه بعدی رو جفت می بافم و به این ترتیب این الگو رو ادامه میدم. فقط دقت داشته باشید که ابتدای رج با جفت شروع شده. 2 تا یک جا بافتم، 1 2 3 پایه تک جفت، 1 2 3 پایه تک جفت و به این ترتیب اون رو ادامه میدم. در پایان رج باید 80 تا پایه کوتاه داشته باشه. به آخر رج که رسیدم یک جفت بافتم، 3 تا پایه آخر رج رو هر کدوم یک پایه کوتاه می بافم و به این ترتیب رج 12 به پایان میرسه. روی اولین پایه کوتاه که نشان داشت
یک پایه کوتاه میبافم و نخ نشان رو میام به این صورت جابجا میکنم. این میشه شکل بافتمون پایان رج 12. حالا برای شروع رج 13 ما میایم شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. 9 تا پایه کوتاه میبافیم. ببینید اولیش رو بافتم. این میشه 1 از پایه بعد، 2 3 4 5 6 7 8 و 9. 9 تا پایه کوتاه بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. پایه بعد رو میام جفت میبافم. این الگو رو 5 بار تکرار میکنم. خب یعنی یه بار تکرار شد. 4 بار دیگه این الگو رو تکرار میکنم. یعنی 9 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 9 تا پایه کوتاه تک بافتم. پایه بعد جفت بافته میشه. این شد 2 مرتبه. 3 بار دیگه میام این الگو رو تکرارش میکنم. یعنی روی 9 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3. به این صورت این 9 تا رو که بافتم پایه بعد رو جفت میبافم. 2 بار دیگه الگو رو تکرارش میکنم. 9 تا پایه کوتاه تک میبافم. 1. به این صورت پایه بعد رو یعنی 9 تا بافتم پایه بعد جفت بافته میشه. این 4 مرتبه الان این الگو رو تکرار کردم. 1 بار دیگه هم باید تکرارش کنم. پس میام ادامه میدم. 9 تا پایه کوتاه تک میبافم. 1 2. به این صورت 9 تای پنجم رو هم که بافتم پایه بعد رو جفت میبافم. 5 مرتبه این الگو تکرار شد. درسته؟ از این قسمت ببینید اول 9 تا پایه کوتاه تک جفت، 9 تا تک جفت. به این ترتیب ادامه دادم. 5 مرتبه این الگو تکرار شد تا به اینجا. جفت آخر رو که بافتم حالا از اینجا شروع میکنم روی هر پایه یک پایه کوتاه تا به آخر رج برسم. به همین ترتیب خب ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم تا به آخر رج. در آخر رج باید 85 پایه کوتاه داشته باشم. خب به این صورت من بافت رو به اتمام رسوندم. در آخر رج همونطور که گفتم 85 پایه کوتاه دارم. و در ادامه میام روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک پایه کوتاه میبافم و نشانگر رو جابجا میکنم. برای شروع رج 14 بافت رو ادامه میدیم. روی هر کدوم از پایه ها میایم یک پایه کوتاه میبافیم. دور تا دور این کار رو تکرارش میکنیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا به پایان رج برسیم. در نهایت همون 85 پایه کوتاه داریم. به آخر رج که رسیدیم روی اولین پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافیم. نخ نشان رو جابجاش میکنیم به این صورت. برای شروع رج 15 این رج هم مثل رج قبلی میام روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه می بافم و دور تا دور اون رو تکرار می کنم. خب به این ترتیب میام روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه می بافم. در پایان رج 15 همون 85 پایه کوتاه رو دارم. خب به این ترتیب 85 تا رو که بافتیم میایم روی اولین پایه کوتاه یک پایه کوتاه می بافیم و برای شروع رج 16 باز نخ نشانگر رو جابجا میکنیم. توی رج 16 که رج پایانی گرد بافیمون هست و بعدش میریم برای بافت حاشیه، ما میایم توی ابتدای بافت الان از روی همین پایه 82 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2
3 4 به همین ترتیب 5. ما پس میایم 82 تا پایه کوتاه میبافیم که میرسه به اینجا. خب 82 تا رو میبافیم. خب دوستان به این صورت من 82 تا پایه کوتاه رو که بافتم، 3 تا پایه باقی میمونه تا به پایه اول رج برسم. روی این 3 تا پایه هر کدوم یک پایه بست میزنم. 1 2 و 3. روی پایه اول، پایه کوتاه اول که نشاندار هست، هم یک پایه بست میزنم و به این ترتیب ما گرد بافیمون رو اینجا به پایان میرسونیم. خب به این صورت، به این شکل. حالا میخوایم بافت رو ادامه بدیم، بریم برای رج حاشیه کارمون. برای رج حاشیه کار، رج اول حاشیه، میام اینجا 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. زنجیره نهم رها میشه، از زنجیره بعدی 8 تا پایه کوتاه میبافم. 1 یعنی روی این 8 تا پایه. 2 یک پایه اول رها شد، 1 زنجیره. 3 4 5 6 7 و 8 به این شکل. 8 تا پایه کوتاه که بافتم، حالا میام روی پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه بست میزنم و 1 زنجیره. در ادامه بافت کار رو میچرخونم به پشت و میام روی این زنجیره ها، این پایه ها. ببینید این زنجیره‌ای که میزنیم جزو بافت محسوب نمیشه، ما روی پایه کوتاه بست میزنیم. خب این گندمی کارمون، لوپ پشتی هر کدوم رو میگیریم و پایه کوتاه میبافیم. از روی اولین پایه کوتاه به زنجیره و بست کار نداریم. از روی اولین پایه کوتاه 1 لوپ پشتی، 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه کوتاه که اینجا بافتم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم به این صورت به رو میارم. حالا میام روی این 4 تا زنجیره‌ای که زدم، روی ببینید 1 2 زنجیره رها روی زنجیره سوم و چهارم. از روی زنجیره سوم 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 زنجیره بعدی 2. حالا میام روی این پایه کوتاه ها، باز لوپ پشتی هر کدوم 8 تا پایه کوتاه بود دیگه، پایه کوتاه میبافم که با این دوتا روی هم میشه 10 تا پایه کوتاه. پس شد 1 2 لوپ پشتی، 3 4 5 6 7 8 9 و 10. خب به این صورت همونطور که گفتم به این پایه بسته کار نداریم، روی پایه کوتاه ها میایم روی زمینه اصلی بافتمون، پایه بعدیش لوپ پشتی 1 پایه کوتاه 1 زنجیره. خب و در ادامه بافت باز میایم کار رو میچرخونیم به پشت. این بست و زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه، میایم از روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم لوپ پشتی 10 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 ادامه میدم، 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. به این صورت 10 تا پایه کوتاه که اینجا بافتم، حالا باز 4 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم
به رو میارم و از روی زنجیره سوم 1 2 3 4 1 2 3 از روی زنجیره سوم ادامه میدم. 2 تا پایه کوتاه میبافم و روی 10 تا پایه بعد ادامه میدم. یعنی ما باید 12 تا پایه کوتاه ببافیم. پس شد 1 2 روی پایه ها، 3 لوپ پشتی، 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا پایه کوتاه بافتم و در ادامه میام روی بافت زمینه پایه بعدی، لوپ پشتی، 1 پایه بست، 1 زنجیره و به این صورت شکل کارمون در میاد. در ادامه کار رو میچرخونیم به پشت. از روی اولین پایه کوتاه 12 پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 پایه کوتاه به این صورت. 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 و 4. کار رو میچرخونم میارم به رو. زنجیره اول رها میشه. از زنجیره دوم روی 3 تا زنجیره هر کدوم 1 کوتاه و ادامه میدم روی پایه ها. در کل 15 تا پایه کوتاه میبافم. پس 1 2 3 حالا روی پایه ها، 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 تا پایه کوتاه بافتم و در ادامه روی پایه بعدی روی گرد بافیمون 1 پایه بست، 1 زنجیره به این صورت. در ادامه بافت رو باز میچرخونم به پشت و از روی اولین پایه کوتاه به بست و زنجیره کار ندارم. 11 تا پایه کوتاه میبافم تک. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11 تا پایه کوتاه تک که بافتم. پایه بعدی میام گندمی بافت رو، پایه بعد گندمی رو کامل میگیرم، 1 پایه کوتاه میبافم. یعنی اینجا همون 12 تا پایه کوتاه رو بافتم و در ادامه 1 زنجیره میزنم. کار رو میچرخونم به رو میارم و این زنجیره رها میشه. از روی اولین پایه کوتاه ادامه میدم. 12 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 پایه کوتاه و در ادامه روی پایه بعد لوپ پشتی روی زمینه بافت، 1 پایه بست میزنم، 1 زنجیره. در ادامه بافت رو میچرخونم میام از روی اولین پایه کوتاه 8 تا کوتاه میبافم. 1 2 3
4 5 6 7 و 8 پایه کوتاه. بیام پایه بعدی لوپ پشتی یک کوتاه میشه 9. همین پایه حالا گندمیش رو کامل میگیرم، یک پایه کوتاه. همون اینجا 10 تا پایه کوتاه رو من پس اینجا بافتم. یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم به رو. از روی اولین پایه کوتاه، دقت کنید پایه جانمونه، از روی اولین پایه کوتاه 10 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 پایه کوتاه که بافتم. میام روی بافت اصلی، پایه بعد لوپ پشتی، یک پایه بست، یک زنجیره. در ادامه کار رو میایم باز میچرخونیم به پشت. از روی اولین پایه کوتاه 7 تا کوتاه میبافم. 1 2 لوپ پشتی، 3 4 5 6 7 تا که بافتم، روی همین پایه هفتم که الان لوپ پشتیش رو گرفتم یک کوتاه بافتم، حالا گندمیش رو میام کامل میگیرم، یک پایه کوتاه. یعنی همینجا من دوباره 8 تا پایه کوتاه اینجا بافتم. خب و در ادامه یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم به رو، یک زنجیره دیگه هم میزنم. حالا این دوتا زنجیره رو رها میکنم، از روی اولین پایه کوتاه 8 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. بیام روی زمینه بافت، پایه بعد یک پایه بست، یک زنجیره تا به اینجای بافتمون به این صورت در اومد. و حالا بافت رو دیگه میایم تکرارش میکنیم، مدام کار رو میچرخونیم به پشت و 8 تا پایه کوتاه از روی اولین پایه کوتاه میبافیم. همونطور که گفتم بافت رو تکرار میکنیم. این حاشیه رو 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه کوتاه، 4 تا زنجیره میزنم، 3 و 4. کار رو میچرخونم از روی زنجیره سوم. ببینید 1 2 زنجیره رها، روی زنجیره سوم 1 2 ادامه میدم، 10 تا کوتاه میبافم روی لوپ پشتی. بقیه 3 4 5 ادامه میدم، 6 7 8 9 10 پایه کوتاه. میام روی زمینه بافتم، پایه بعد یک پایه کوتاه، یک زنجیره. همونطور که گفتم دوستان این الگو رو دیگه باید تکرارش کنیم، درست مثل چیزی که بافتم. الان برمیگردیم به پشت و کار رو به پشت میچرخونیم و ادامه میدیم. روی 10 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم. 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. 4 تا زنجیره میزنیم، 2 3 4. کار رو به رو میاریم و بافت رو ادامه میدیم. از روی زنجیره سوم 12 پایه کوتاه میبافیم. 1 2 بقیه لوپ پشتی پایه کوتاه ها، 3
4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 پایه کوتاه روی پایه بعد یک پایه بست، یک زنجیره و به همین ترتیب دیگه من ادامه نمیدم دوستان، تکرار هست بافت. خب به این صورت این بافت حاشیه رو به همین شکل گفته شده دور تا دور کارمون کاملش میکنیم. خب دوستان چون من این کار رو آماده داشتم فقط اومدم اینجا انتهای بافت رو هم بهتون بگم که چیکار کنیم. ببینید ما بافت حاشیه رو رج آخر حاشیه رو که میریم اینجا باید یه کار 8 تایی داشته باشیم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا پایه داشته باشیم و در نهایت یک زنجیرش رو میزنیم، نخ رو میایم کاتش میکنیم. اگه نختون تک سوزنه هست حتما انتهای نخ رو بسوزونید که کارتون در نره. خب حالا میخوایم اینجا بیایم میخوایم این دوتا کار رو کنار هم اتصال بدین. هر روش دیگه ای که خودتون دوست دارید هم میتونید یا بلد هستید انجام بدید. حالا من با این روش اتصال میدم. قلاب رو از پشت بافت از قسمت ابتدای کار وارد میکنم، این نخ رو به پشت میبرم و همین نخ رو دوباره برمیگردونم ابتدای این قسمت بافتم، یعنی بافت پایانی کار. خب حالا اینجا من میخوام یک مثل زدن کوک باشه که به این صورت باشه، عمودی باشه و از پشت کار دوتا رو بست میدم به این صورت که پایه بعد اینجا میام از پشت بافت قلاب رو وارد میکنم، درست یک پایه زیرش میشه، نخ رو به پشت میبرم. حالا میام پایه بعد اینجا همون ابتدای بافت نخ رو وارد میکنم. ببینید از پشت این به هم اتصال داده میشه. پایه پایینش پایه زیرش قلاب رو وارد میکنم و نخ رو به پشت میبرم. قسمت بعدی بافت اینجا نخ رو باز وارد میکنم به این صورت، درست پایه زیرش از پشت بافت قلاب رو به این شکل وارد میکنم به پشت میبرم. قسمت روبروی بافت بالاترش قلاب رو وارد میکنم و میام پایه زیرش قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم به پشت میبرم. ببینید به این قسمت اتصال داده میشه بدون اینکه روی بافتمون دید داشته باشه. خب اینجا حالا نخ رو وارد میکنم به همین صورت، میام پایه زیرش قلاب از پشت بافت نخ رو به پشت میبرم. از قسمت دیگه روبروی بافت اون رو بیرون میارم، یک پایه پایین تر نخ میگیرم اینجا میشه و قلاب رو به این صورت وارد میکنم به پشت میبرم. حالا این قسمت بافت اینجا وارد میکنم، از این قسمت روش میخوام به همین صورت خب میبرم به پشت به این شکل. ببینید پشت بافت رو. خب و از قسمت روبرو از پشت بافت اون رو میکشم میارم بیرون، میارم پایه زیرش به همین ترتیب اون رو کامل میکنم. به این قسمت آخر هم که میرسم ببینید به این قسمت یک قسمتش رو انجام دادم، سمت دیگه بافت به همون صورت گفته شده ببینید اینجا هست، قلاب رو وارد میکنم، نخ رو میارم به رو، این نخ رو میتونیم بکشیم در بیاریم. خب به این صورت از این قسمت اون رو میبرم پشت بافت و
در واقع کار رو به پایان میرسونم. خب به این صورت در میاد. حالا میگم روش دیگه اگه خودتون دوست داشتید و بلد بودید میتونید اون روش که اگه به نظرتون میاد که بهتر هست انجام بدید. حالا من اینجا یه قلاب کوچیک‌تر برمیدارم و میام رو نخ رو میچرخونم به این صورت و لابلای بافت اون رو میچرخونم و در واقع تمیزکاری بافت رو به این صورت انجام میدم که نخم کارم هم به این صورت محکم بشه. به این شکل اون رو کاملش میکنم و اضافه نخ رو میام دیگه قیچی میکنم و حتما بسوزونید. این قسمت رو هم همینطور بچرخونید دور کار، حتما بسوزونید تا کار کامل و تمیزی داشته باشیم. به این صورت فوق العاده هست. این کار اون رو مرتب میکنم. به این صورت این آموزش بسیار زیبا و جذاب رو به پایان رسوندیم. فوق العاده هست این کار دوستان. مطمئنم که وقتی ببافید بی نهایت از اون خوشتون میاد. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره و تا یه آموزش دیگه خدا نگهدارتون.